و درود به همه. امروز توی این ویدیو قراره این رو یاد بگیریم که چجوری اندر دراگون رو توی ماینکرافت بدون هیچ مودی یا مودی دوباره زنده کنیم یا ریسپانش کنیم. ما رو حتما دنبال کنیم و ویدیو رو لایک کنیم. بریم برای اولین کاری که باید بکنیم. اول ما باید بریم برای پورتال اند رو بسازیم. حالا من توی کریتیو الان دارم این کار رو انجام میدم. شما اگه خواستین میتونید توی سروایول انجام بدید، هیچ فرقی نداره. موضوع بعدی اینه که واسه هیچ بدراک و جاوا هم هیچ فرقی نداره. توی هر دو نسخه ماینکرافت هم بدراک هم جاوا میتونید این کار رو کنید کاملا بدون ماد. اگه خواستین خودتونم برید امتحان کنید. حالا نمیدونم چرا باید اندر دراگون دوباره زنده کرد، به خاطر XP یا نه، ولی خب بازم کاربردیه. هر وقت خواستیم زندهش میکنیم توی مپمون. حالا که الان پورتال اندو ساختیم واردش میشیم. حالا که وارد شدیم همه ما اول میایم اندر دراگون رو میکشیم دیگه. اول اینا که بهش جون میدن رو باید خراب کنیم که وقتی میزنیمش دیگه جونش پر نشه. من اینا رو الان دارم خراب میکنم دونه بدونه. اگه تونستم میام ویدیو رو سریع‌تر. حالا ما اینجا یه فضایی درست میکنیم که هر وقت ما بشه تخت رو میذاریم خرابش میکنیم و خیلی سریع از جون دراگون بره و خیلی سریع هستش. الان هر وقت دوباره دراگون این دفعه یکم دیر پیش رفته شد. حالا سریع میادش چون که دیگه هیچ چیزی نیست ازش. بدراک توی گوشی بازی میکنن ولی تو نسخه جاوا هم حتما میشه. نگران نباشید. پلی میدن کلمان که تو هم نسخه بدراک و هم نسخه جاوا این کار میشه انجام داد. دوباره زندش کنیم. الان مرد دیگه. مثل همیشه ما اندر دراگون کشتیم و این دروازه به جهان خودمون درست شد و این تخم اندر دراگون و که میریم توی این دیگه بازی تموم میشه و برمیگردیم به اوورورلد. حالا هدف ما اینه که اندر دراگون دوباره زنده کنیم. میاد توی همین بخش، میای پایین. این بخش نبود، ببخشید. این بخش میاد، اینو برمیداریم، همین وسیله رو. هر وقت که برداشتیم باید دقیقا این گوشه صاف بذاریم، این گوشه ها بدون اینکه خراب شه بذاریم اینجا و همینطور که میبینی اینا یه اشعه‌ای به سمت بالا ارسال دوباره این کریستال‌های اندر دراگون رو دوباره از اول میسازن همینطور که داری میبینی و همه اینا اشعه‌شون به سمت بالاه. این جدی بدون مات هستش، خودتون واقعا برین امتحان کنی. اگه نشه ماینکرافتتون مشکل داره چون واقعا بدون مات الان همینطور که میبینی اشعه دارم اندر دراگون دوباره زنده شد و این خیلی چیزای جالبی و اینم بود از موضوع ویدیو. حتما ما رو دنبال کنید و ویدیو رو لایک کنید. اگه خواستین ویدیوهای بعدی رو بذاریم تا یه مدت دیگه صبر کنید. ویدیوهای بعدی در مورد 3 تا مابه که میتونیم اهلیشون کنیم و دنبال خودمون بیفتن و خدا نگهدار تا ویدیوهای بعدی.